امشب در 24 نگرانی گروسی از شرایط همکاری تهران با آژانس. وزیر خارجه ایران هم میگه با شروع مکانیزم ماشه توافق با آژانس از اعتبار میفته. אנחנו מקיימים מגעים עם הסורים, יש התקדמות מסוימת, אבל עוד חזון למועד. بنیامین نتانیاهو میگه امسال سال نابودی محور ایرانه. رئیس پیشین موساد هم گفته سرنگونی جمهوری اسلامی برای جهان و برای مردم ایران ضروریه. The embassy of the state of Palestine. و موجب رسمیت شناختن فلسطین توسط کشورهای غربی بعد از بریتانیا، کانادا، استرالیا و پرتغال قرار فرانسه و 5 کشور دیگر هم فلسطین رو به رسمیت بشناسن. آمریکا گفته اقدام نمایشی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به خبرگزاری فرانسه گفته تلاش‌های دیپلماتیک برای حل اختلاف بر سر برنامه هسته ایران در مرحله دشوار قرار داره. رافائل گروسی گفته گفتگوها میان طرف‌های درگیر برای روز دوشنبه در نیویورک برنامه‌ریزی شده. در همین حال وزیر خارجه ایران در بد به ورود به نیویورک گفته اگر مکانیزم ماشه فعال بشه توافق جمهوری اسلامی و آژانس اعتبارش رو از دست میده و تهران هم واکنش نشون میده. We are in constant contact with the foreign minister of Iran. ما مدام با وزیر خارجه ایران در تماسیم. بر اساس برنامه‌ریزی‌های اینجا در نیویورک با او دیدار خواهیم داشت. قطعاً امیدواریم که همکاری میان آژانس و ایران تحت تاثیر مسائل دیگه به ویژه فعال شدن مکانیزم ماشه قرار نگیره. من نسبتاً خوشبینم که بتونیم این چارچوب همکاری رو حفظ کنیم. اما به وضوح باید بگم که حالا در مرحله‌ای بسیار دشوار قرار داریم. در حال حاضر با وضعیتی بسیار پیچیده مواجهیم. Juncture. It's a very difficult situation we are facing right now. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک و مرضیه حسینی از کنگره در واشنگتن به ما پیوستن. مریم با تو شروع می‌کنم. حرفای آقای گروسی رو در کنار دیپلمات‌های دیگر غربی، مقامات اسرائیلی، حتی حرفای در داخل ایران مثل حرفای نمایندگان مجلس وقتی میذاریم به نظر میرسه که این آرامش پیش از طوفانه. دقیقا همینطوره و همه نگاه ها به نیویورک دوخته شده، جایی که آخرین تلاش ها برای جلوگیری از مکانیزم ماشه و فعال شدنش در جریان. همونطور که تو اشاره کردی عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی و مذاکره کننده ارشد هسته‌ای که امروز وارد نیویورک شد با تهدید وارد شد و به جای اینکه به دیپلماسی یک شانس واقعی بدن از همین الان به گفته خیلی از دیپلمات ها دارن این امیدواری ها رو حتی مقامات جمهوری اسلامی از جمله خود عراقچی که همتر هم میکنن، در حالی که کمی امیدواری اینجا در مقر سازمان ملل میان دیپلمات های حداقل اعضای شورای امنیت وجود داشت که با فشارهایی که از سوی هم این شورا و هم مقامات اروپایی وارد شده بر تهران این پنجره کوچکی که وجود داره برای مذاکرات از دست نره. ولی خب به نظر نمیرسه که مواضع جمهوری اسلامی تغییر کرده باشه و از همون بد به ورود هم دارن با تهدید وارد میشن. قبلا ما از عراقچی شنیده بودیم، از مقامات جمهوری اسلامی هم شنیده بودیم که با همکاری با آژانس رو تعلیق خواهند کرد، اما حالا ما شاهد این هستیم که حتی قبل از مذاکرات هم این حرف زده میشه و حتی در ایران هم در مجلس میبینیم نمایندگان خواستار ساخت سلاح هسته‌ای میشن که اینها رو همه از نزدیک مقامات و دیپلمات‌های اروپایی دارن تعقیب میکنن. میدونیم که قرار هست عباس عراقچی طی روزهای آینده مخصوصا امروز و فردا با کشورهای اروپایی گفتگو بکنه، گفتگوهایی که بسیاری همونطور که گفتم اون رو آخرین شانس برای یافتن یک راه حل دیپلماتیک میدونن در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. اما همونطور که رافائل گروسی هم تاکید کرد این آخرین زمان هست برای این موضوع و خیلی مدت کمی وجود داره و
امیدواری زیادی هم وجود نداره. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که قرارهایی که قرار داشته باشن، مذاکراتی که قرار داشته باشن به نتیجه‌ای خواهد رسید یا نه، ولی بیشتر تا جمعه فاصله نداریم. اگر امیدواری وجود داشته باشه احتمال میره که اعضای شورای امنیت بتونن در روزهای شنبه یک شنبه هم جلسه برگزار بکنن تا قطعنامه‌ای رو به تصویب برسونن. اگر جمهوری اسلامی از مواضع خودش عقب نشینی بکنه و بخواد به یک توافق برسه، در غیر اون صورت جمعه این هفته آخرین فرصت برای جمهوری اسلامی خواهد بود و باید منتظر باشیم و ببینیم که فردا مجمع عمومی هم که آغاز میشه به طور رسمی بیشتر مواضع جمهوری اسلامی چه خواهد بود و از مقامات جمهوری اسلامی بیشتر خواهیم شنید. مرزی، اگر بخواد تغییر معناداری در این شرایط هسته ایران پیش بیاد، یا تغییر باید از سمت تهران باشه یا از سمت واشنگتن، چه میگن مقامات آمریکایی به خصوص اونجا قانونگذاران؟ همینطوره فرداد، کاملا درست میگی. آنچه که ما شاهد هستیم حداقل از طرف کاخ سفید که یک سکوت و یک امتناع کامل هست. به نظر میرسه آقای ترامپ برداشت خودش رو از این تنش کرده و بعد از آنچه به گفته خودش نابود کردن برنامه هسته ایران هست، امتیازی که میخواسته رو گرفته و کاملا عقب نشسته اینجا در کنگره. اما تمام وضع اینجاست، تمام تحولات و تمام تکاپوها توسط قانونگذارهای عمدتاً جمهوری خواه در حال شکل گرفتن هست. میدونیم که اینها هفته گذشته یک نامه ارسال کردن به کشورهای اروپایی و اگرچه هنوز 2 هفته زمان باقی مانده بود، در واقع متن نامه و محتوای نامه حاکی از این بود که حتی اگر ایرانی ها خواستن برگردن سر میز مذاکره و حتی اگر اونها خواستن به شما اجازه دسترسی به آژانس ها رو بدن، شما نباید هیچ اقدامی صورت بدید تا ما بعد از پایان این زمان، یعنی بعد از روز جمعه که عملا مکانیزم ماشه منقضی میشه، ما بتونیم برگردیم سر میز و بعد از اون تصمیم بگیریم. این اظهارات به طور متناوب وجود داشته، هم توسط جمهوری خواه هم توسط دموکرات ها. من یه مصاحبه داشتم با سناتور کورنین، ببینیم ما برگردیم. ما به متحدان اروپایی خود نیاز داریم تا پای کار بیایند و بپذیرند که این تحریم ها مهمند. آشکار است که ایران همچنان بزرگترین حامی تروریسم دولتی در جهان است، اما خوشبختانه رئیس جمهور ترامپ برنامه تسلیحات هسته‌ای آنها را مختل کرد. اما به نظر من هنوز رفتار یا رویکرد خود را تغییر ندادند و فکر می‌کنم چنین تحریم های کاملا موجه‌اند. این خب طرف آمریکایی هست، فردا کامل واضح هست که چه می‌خواسته. در طول سالهای گذشته هم موضع شفاف بوده، اما طرف جمهوری اسلامی به نظر میرسه اظهاراتی که میشنویم بسیار جدید هست. همین در 2 روز گذشته صحبت از ساخت بمب هسته‌ای مشخصاً به امضای 71 نماینده مجلس جمهوری اسلامی داره مطرح میشه، چیزی که میدونیم بر اساس فتوای علی خامنه‌ای حتی حرام عنوان شده استفاده از سلاح هسته‌ای. حتی من میبینم که برخی از اعضای مجلس صحبت از تروریست خواندن مقامات کشورهای اروپایی میکنن، بعضیا صحبت میکنن که سفیرهای بریتانیا و آلمان باید از ایران اخراج بشه. اظهارات به شدت تند و حاکی از این که به نظر نمیرسه در این زمان کم باقی مانده جمهوری اسلامی بخواد انعطافی به خرج بده. از یک طرف دیگه دقیقاً همین امروز آقای اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی جمهوری اسلامی به روسیه سفر کرده. قرار هست با روسی‌ها در مسکو پیمان‌هایی ببنده که عمدتاً متمرکز بر در واقع پالایشگاه‌های هسته‌ای هستن. اون از یک طرف هست، از طرف دیگه آقای عراقچی رو ما شاهدش بودیم، همین که وارد شد با لحن بسیار در واقع توهین آمیزی، در واقع تهدید آمیزی، اصلاح می‌کنم، تهدید آمیزی صحبت‌های خودش رو آغاز کرد و همه اینها در کنار اظهاراتی که توسط مقامات اسرائیلی شنیده شده حاکی از این هست که اگرچه در 5 روز زمان باقی مانده زمان کم هست، اما فرصت بسیاری هست. همگی در نیویورک هستن به شمول آقای گروسی که اگر بخواد انعطافی صورت بگیره صورت خواهد گرفت، اگرچه به نظر نمیرسه چنین اتفاقی بیفته. ممنونم از هر دوی شما. مرضی حسینی در کنگره و مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. از فردا 80مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد در نیویورک شروع خواهد شد. پوشش ویژه ما رو در ایران اینترنشنال دنبال بکنید. همین الان هم در آستانه این نشست گفتگوها و جلسات مختلفی در جریان هست. همین حالا دنیدن سفیر دائم اسرائیل در سازمان ملل داره صحبت می‌کنه. چند ثانیه به حرفای گوش بدید. حالا نخست وزیر شما که واکنش بسیار عصبانی داشته به رسمیت شناختن فلسطین، خب این رو ما خیلی روشن دیدیم. آیا شما رد می‌کنید احتمال واکنش اسرائیل که بره بخشای از اراضی کرانه باختری رو منضم کنه به اسرائیل؟ ببینید، اگه شما چیزی بهتون تعلق داره نمیشه گفت که اونو به خودتون ضمیمه کردید. اگه بهتون تعلق داره، من میدونم که در گذشته گاهی وقتا
بخشای از بلندی‌های جولان یا اورشلیم شرقی رو منظم کردیم، ولی این تصمیمی که دولت ما باید بگیره. من همونطور که پیشترم گفتم همه چیز رو در دولت به بحث خواهیم گذاشت بعد از اینکه نخست وزیر ما از ملاقات با پرزیدنت ترامپ در دوشنبه بازگرده به اسرائیل. یک سوال دیگر درباره بخشی از صحبت‌های دنی دنن بود، سفیر اسرائیل در سازمان ملل متحد، که همطور که میشد حدسد خبرنگاران دائم در مورد شناسایی کشور مستقل فلسطینی توسط کشورهای غربی دارن از او میپرسن. روزهای حساسی پیش رو هست، نه فقط به خاطر خاورمیانه و شرایط اسرائیل و فلسطینیان، بلکه موضوعات دیگری از جمله جنگ اوکراین، سرنوشت سوریه و البته طبیعتاً برای بینندگان ما از همه مهمتر وضعیت برنامه هسته ایران در روزهای پیش رو در مجمع عمومی سازمان ملل بررسی خواهد شد. در ایران بر اساس گزارش‌ها بیش از 70 نماینده مجلس با امضای نامه‌ای خواهان ساخت سلاح هسته‌ای شدند. این نمایندگان در نامه‌شون به شورای عالی امنیت ملی و رؤسای سه قوه با اشاره به حملات اسرائیل از ضرورت بازنگری در دکترین نظامی جمهوری اسلامی گفتند. وزیر خارجه ایران هم در نیویورک گفته جمهوری اسلامی با فشار و تهدید تسلیم نمیشه. ما با کشورهای اروپایی و ارتباطاتی که حالا با واسطه و بی واسطه با طرف آمریکایی وجود داره این رو تاکید کردیم که همچنان آماده یک راه حل دیپلماتیک هستیم، ولی راه حلی که منافع مردم ایران رو تأمین بکنه، دغدغه‌های امنیتی ما رو در نظر داشته باشه، نگرانی‌های امنیتی ما رو بهش توجه بکنه و با توجه به همه اینها ما یک راه حل پیدا بکنیم. ما همچنان آمادگی داریم و من اینجا هستم که از این چند روز باقی مانده برای رایزنی‌های دیپلماتیک استفاده بکنیم که شاید یک راه حلی پیدا بشه. مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری از میزوری و جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما هستند. ممنونم از هر دوی شما آقایون. آقای بروجردی، آیا منصفانه هست که بگیم این دیگه آخرین فرصت‌های دیپلماتیک برای جمهوری اسلامیه؟ بله بدون شک. من فکر می‌کنم با در نظر گرفتن حرفایی که آقای عراقچی زده اگر بخوان کارتی رو بکنن فقط میمونه به سخنرانی آقای پزشکیان در اجلاس عمومی. برای مثال اگر بیان و مثلا این مسئله رو مطرح بکنن که با اون ایده تشکیل یک کنسورسیومی حاضرن توافق بکنن یا نه، و همچنین رایزنی هایی که داره با آژانس میشه اگر تا آخر این هفته بتونه جواب بده. در غیر این صورت باید منتظر باشیم که مکانیزم ماشه بدون شک فعال بشه. آقای برزگر، این حرفایی که در مجلس زدن 70 نماینده‌ای که دکترین هسته‌ای رو باید تغییر بدیم، نگرانی هایی که از آژانس داریم میشنویم، آیا به نظرتون نشانگر اینه که مسیر داره به شکل معناداری تغییر میکنه و احتمالاً جمهوری اسلامی به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای میره؟ با سلام به شما و آقای دکتر بروجردی عزیز. ببینید، به نظر من اینها واقعا بازی کردن با دست خالی است، تهدیدهایی است کاملا تویی و پوشالی. شما دقت بکنید همین امروز که 71 نماینده مجلس شورای اسلامی چنین نامه‌ای نوشتن، فرماندهان سپاه در 2 استان کردستان و همدان اومدن اعلام کردند که رژه سالانه نیروهای مسلح جمهوری اسلامی به دلیل وجود تهدیدات برگزار نمیشه. خب آیا واقعا این مضحک نیستش که حکومتی که نمیتونه در قلمرو سرزمینی خودش یک رژه نظامی برگزار بکنه که هدف اون رژه نظامی اتفاقا خودش برطرف کردن تهدید هاست، مثل اقدامی که شما در همین 2 هفته پیش در چین دیدیم، رژه قدرتمندانه‌ای که ارتش چین نشان داد به دنیا و تکلیف رو برای خیلی ها روشن کرد. خب وقتی یک حکومتی نمیتونه حتی رژه نیروهای مسلح متعارف خودش رو که به صورت عادی برگزار بکنه، در شرایطی که تأسیسات اتمیش بمباران شدن، پدافند هواییش به طور کامل از بین رفته، آسمان ایران در کمتر از 1-2 روز به طور کامل در اختیار اسرائیل قرار گرفت در جنگ 12 روزه و از اون زمان تا الان هم موفق به بازسازی
راضی توان نظامی و موشکی خودش نشده، چه ابزاری داره برای اینکه بتونه چنین تهدیدهایی رو عملی بکنه؟ با توجه به نفوذ گسترده اطلاعاتی غرب و از جمله اسرائیل، اگر در واقع جمهوری اسلامی بخواد کوچکترین قدمی به این سمت برداره، همون حرفی که دونالد ترامپ زد، گفت اینها الان حرف میزنن اما هر وقت که عمل کردن ما هم جوابشون رو میدیم. این تهدیدات به نظر من هیچ معنای مشخصی نداره. جمهوری اسلامی در یک بلا تکلیفی ساختاری به سر میبره، یعنی در واقع سلسله فرماندهیش در جریان جنگ 12 روزه از هم پاشیده. علی خامنه‌ای پنهان شده، اون در واقع روش‌ها و سازوکارهای تصمیم گیری به شدت مختل شده و فرصت هم از دست رفته، برای اینکه نمیتونن در واقع شرایط تسلیم رو لااقل خامنه‌ای تا الان نپذیرفته. آنچه که در واقع میتونه مانع از بازگشت تحریم‌ها از طریق مکانیسم ماشه بشه، در درجه اول برآوردن خواسته‌های اروپاست که مذاکره مستقیم با آمریکا، دادن هم دسترسی کامل به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و در واقع به پیگیری به خواسته هایی است که تا الان بوده. خب تازه اگر این خواسته ها رو به جمهوری اسلامی بپذیره، باید بره با آمریکایی مذاکره بکنه که شروطش رو در همون فرمان اجرایی 16 بهمن دونالد ترامپ مطرح کرده که شامل برچیدن غنیسازی اورانیوم و برنامه هستی، محدود کردن برنامه موشکی و قطع حمایت از گروه‌های نیابتی است. بنابراین عملاً جمهوری اسلامی هیچ فرصتی نداره، یعنی حتی اگر پزشکیان هم بیاد بپذیره، فرصت فوق‌العاده کمی باقی مانده. این رو قبلا دیپلمات‌های اروپایی هم گفته بودن، شاید به چیزی نظیر یک معجزه نیاز باشه که از بازگشت تحریم‌ها در این شرایط و با این فرصت کم جلوگیری بشه. آقای بروجردی، در چند دهه گذشته هر بار که رؤسای جمهوری اسلامی عازم نیویورک شدن برای حضور در مجمع عمومی، انتظارها بسیار بالا بوده، از خاتمی بگیرید تا احمدی نژاد تا الان پزشکیان. الان زمزمه هایی به خصوص در داخل ایران هستش که شاید او بخواد با ترامپ دیدار بکنه، اما نمود بیرونی در حرفهای رهبران جمهوری اسلامی نمیبینیم که واقعا به دنبال راپروشمانی با طرف آمریکایی باشن. آیا به نظر شما باز هم انتظارها بیش از اندازه بالاست یا ممکنه این بار پزشکیان با کارت خاصی به سمت نیویورک بیاد که بتونه معادلات رو تغییر بده؟ به نظر من اگرچه این امکانش وجود داره، ولی باید گفت که واقعا امکان خفیفی هست، خیلی محتمل نیست با در نظر گرفتن مواضعی که حکومت گرفته و با در نظر گرفتن مقدار سطح خواسته هایی که طرف غربی ازشون داره که باید هر یک از اونها رو اینها بتونن رعایت بکنن، از دسترسی بازرسان آژانس گرفته تا مذاکره مستقیم مثلا با امریکا و غیره. ولی به هر حال کاملا امکان پذیر نیست. در همین راستا هم ببینید، من فکر میکنم که این حرفای نمایندگان مجلس رو هم باید خیلی جدی نگرفت. همونجوری که آقای برزگر گفتن، واقعیتش اینه که وقتی ما برمیگردیم میبینیم که این یک اهرمی هست برای تهدید کردن طرف غربی، چه مسئله بیرون رفتن از NPT و چه مسئله استفاده از بمب هسته‌ای. قبلا هم خب مجلس این تهدیدها رو کرده بود برای مثلا موضوع تعلیق همکاری با آژانس بین‌المللی، ولی الان می‌بینیم که آقای عراقچی همین امروز با آقای گروسی ملاقات کردن. در رابطه با این نامه این 70 نفر در نظر داشته باشیم که ببینید در تاریخ ما 5 تا کشور داشتیم که اومدن در فاصله دهه 1960 تا 2006 به طور مخفیانه بمب هسته‌ای ساختن که اون اسرائیل، افریقای جنوبی، هند، پاکستان و کره شمالی. در عوض 6 تا کشور دیگه هم سعی کردن که برنامه مخفی داشته باشن که به موفقیت نرسیدن. عراق، سوریه است، ایران، عرض کنم آرژانتین، برزیل و این نوع کشورها. من بر اساس تحقیقی که در پیشینه افراد مجلس کردم میبینم که تقریبا همین تعدادی از کسانی که این نامه را امضا کردن، یعنی این 71 نفر، تقریبا به همین تعداد هم افراد سپاه پاسداران هستند در مجلس فعلی، یعنی اینها هم حدود 25% نمایندگان رو تشکیل میدن. به نظر من حرف اینها اگرچه میتونه مورد استفاده
به اصطلاح طرف غربی قرار بگیره که هرچه فشار بیشتری بیاره، چون به عبارت دیگر ایران دیگه نمیتونه ادعا بکنه که برنامه هسته‌ای صلح‌آمیزی رو داره پیش میبره وقتی که نمایندگان مجلسش دارن یه چنین صحبتی میکنن. یا نمیشه دیگه پشت اون فتوای آقای خامنه‌ای سنگر گرفت، چون دیگه اون توجیهی محسوب نمیشه. ولی به هر حال همه اینها به نظر من دلالت بر این داره که متاسفانه جمهوری اسلامی آس برنده‌ای برای اینکه بیاد نیویورک و بتونه با اون بازی بکنه فعلا در چنته نداره. آقای برزگر، اگه منصف باشیم به نظر میرسه که در واقعیت روی زمین شاید خیلی مهمتر از اون چیزی که مقامات جمهوری اسلامی فکر میکنن یا دولت آمریکا یا طرفای اروپایی تصمیم اسرائیلی ها هست که مهم هست، کما که در جنگ 12 روزه دیدیم. همین چند دقیقه پیش یکی از خبرنگاران در صحبت با دنی دنن سفیر اسرائیل در سازمان ملل ازش پرسیده که نخست وزیر نتانیاهو صحبت از نابودی محور ایران کرده، محور ایران رو چطور نابود خواهید کرد؟ آقای دنن جواب داده که در جنگ 12 روزه پیروزی بزرگی داشتیم، حالا انتخاب با ایرانه. غرب در کنار اسرائیل ایستاده و ایران باید تصمیم بگیره که میخواد روی مردمش سرمایه گذاری بکنه یا تبدیل به تهدیدی هسته‌ای بشه. چطور اینو میشه ترجمه کرد به نظرتون؟ آیا اسرائیلی ها چشم دوختن به این روزهای پیش رو که ببینن آیا اتفاقی خواهد افتاد و اگر نیفته به نظرتون دوباره سراغ یک رویارویی نظامی خواهند رفت؟ بله، خب البته درستی که این صحبت ها رو ما از نتانیاهو میشنویم، اما واقعیت امر این هستش که ترامپ نه تنها مخالفت نمیکنه بلکه در عمل همراهی هم کرده و دیدیم که در جنگ 12 روزه هم در واقع با بیتوها تاسیسات فوردو رو بمباران کرد و این اتفاق مجددا میتونه تکرار بشه. جمهوری اسلامی در ضعیفترین موقعیت خودش قرار داره. ببینید شما 2 هفته پیش پزشکیان با اون همه هیاهو، حتی اظهارات بازنشر اظهارات علی خامنه‌ای و بعد صحبت‌های او بعد از بازگشت از چین، خب رفته بود پیش بزرگترین متحدان خودش، یعنی هم در چین، ترامپ هم اونجا، ببخشید پوتین هم اونجا بود. دیدید که چگونه برخورد شد، در صف آخر بود پزشکیان و با دست خالی برگشت. حالا اتفاقا برعکس ممکنه که از نیویورک با دست خالی برنگرده و سوغات و ارمغانش مثل همیشه جمهوری اسلامی برای ایرانیان تحریم و فشار بیشتر باشه. این به نظر من این اتفاقی است که خواهد افتاد و به دنبال اون احتمال یک حمله نظامی دیگر هم افزایش پیدا خواهد کرد. در ما در موارد دیگر هم در مورد لیبی و عراق هم دیدیم که مسئله فقط به تحریم ختم نمیشه. تحریم‌های سازمان ملل و معمولا با یک اقدام نظامی است که اون پرونده بسته میشه. جمهوری اسلامی عملا خودش رو در این مسیر قرار داده، هرچند که در صف مقدم اسرائیل هست، اما این رو حتی کسانی هم مطرح کردن که با تهدیدهایی که کردن، با صحبت‌هایی که روبیو در سفر هفته گذشته‌اش در اسرائیل تأکید کرد که برنامه موشکی جمهوری اسلامی تهدید مستقیم است علیه اروپا و به هر حال درگیری جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین، همه اینها این زمینه و انگیزه رو فراهم کرده که در شرایط کنونی بعد از فعال شدن مکانیسم ماشه، حتی در کنار آمریکا و اسرائیل کشورهای اروپایی هم به نوعی حضور داشته باشند. من فکر می‌کنم که تهدیدهای فزاینده اسرائیلی ها مبتنی بر واقعیات روی زمین هست و عملا جمهوری اسلامی در این موقعیت آچمز شده. یا باید تسلیم کامل از طریق گفتگو رو بپذیره یا تسلیم از طریق حمله نظامی. متاسفانه اگرچه هزینه این به دوش مردم ایران خواهد افتاد و این ایران و ایرانیان هستند که متحمل هزینه‌های سنگین خواهند شد، اما جمهوری اسلامی عملاً هم خودش و هم ایران رو در این موقعیت به شدت نگران کننده و پرهزینه قرار داده. ممنونم از هر دوی شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا، و مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری. نخست وزیر اسرائیل در جشن سال نو یهودی گفته اسرائیل امسال حماس رو حذف میکنه و محور ایران رو هم نابود. به گفته بنیامین نتانیاهو، اسرائیل مصممه نه تنها حماس رو در غزه نابود کنه بلکه در دیگر جبهه‌ها هم به اهداف جنگیش دست پیدا کنه و فرصت‌هایی برای امنیت، پیروزی و صلح ایجاد کنه.
ما در میانه مبارزه‌ای هستیم که در آن بر دشمنانمان غلبه می‌کنیم و باید محور ایران را نابود کنیم و این در توان ماست. این چیزی است که در سال پیش رو در انتظار ماست، سالی که می‌تواند برای امنیت اسرائیل تاریخی باشد. می‌خواهم دوباره تاکید کنم که مصمم به تحقق همه اهداف جنگیمان هستیم، نه تنها در غزه، نه تنها در تکمیل حذف حماس و آزادسازی گروگان‌هایمان و اطمینان از اینکه غزه دیگر تهدیدی برای اسرائیل نخواهد بود، بلکه در عرصه‌های دیگر نیز و برای گشودن فرصت‌های جهت امنیت، پیروزی و صلح. در همین حال رئیس پیشین موساد در مصاحبه‌ای با شبکه CNN گفته تغییر رژیم در ایران نه تنها برای جهان بلکه برای مردم ایران که خواهان تغییرن ضروریه. یوسی کوهن گفته مردم ایران دیگه نمیخوان زیر فرمان یک دیکتاتوری زندگی کنند و در گفتگو با فرید زکریا تاکید کرده اطلاعات لازم برای این هدف در دسترس و زمان مناسب برای اقدام فرا رسیده. همزمان تام باراک فرستاده آمریکا در امور سوریه و سفیر این کشور در ترکیه هم جمهوری اسلامی و حزب الله لبنان رو دشمن آمریکا خونده و خواهان به گفته او قطع سر مارها شده. بیژن کیان کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی به ما پیوسته. آقای کیان، حرفای رئیس پیشین موساد با CNN به خصوص خیلی جلب توجه کرده در این 24 ساعت گذشته. چقدر به نظرتون اگر اسرائیلی ها به دنبال چنین چیزی باشن چراغ سبز آمریکا رو به همراه خواهند داشت؟ با درود به شما و بینندگان و شنوندگان بسیار محترم شما. چرا آمریکا از اسرائیل حمایت خواهد کرد؟ دلیل اولش اینه که یک رابطه بسیار ویژه‌ای بین واشنگتن و اورشلیم وجود داره که هر وقت که این رابطه هیچ اختلافی بینش نبوده دنیا دنیای امن‌تری بوده. یعنی وقتی به تصویر بزرگتر نگاه میکنیم دلیل داره که حمایت ایالات متحده از اسرائیل رو میتونیم با این اطمینان راجع بهش صحبت بکنیم. در ارتباط با آنچه که حمایت ما مینامیم باید توجه داشته باشیم که این حمایت ثابت شده. یعنی این چیزی نیستش که ما بخوایم پیش بینی بکنیم. اتفاقی که افتاد این بود که ایالات متحده حتی به گونه‌ای پیشی گرفت از حرکات دفاعی اسرائیل در ارتباط با قصد انهدام تأسیسات اتمی در ایران. بنابراین من پیش بینی میکنم که ایالات متحده از اقدامات اسرائیل حمایت خواهد کرد. حالا ممکنه این حمایت به این صورت باشه که هیچ اقدام خاصی نکنه، جلوی دست اسرائیل رو نگیره و دست اسرائیل رو باز بگذاره در این دفاع از موجودیت اسرائیل. این است که اسرائیل دلیل تقابلش رو با جمهوری اسلامی بسیار روشن واضح توضیح میده که این دولتی است که بیش از 46 سال است که نابودی اسرائیل رو فریاد میزند و عملا هم نشان داده که به این حرفش هم توانایی داره که عمل کنه، هم ارادهش داره که این کار بکنه. بنابراین نخست وزیر اسرائیل بله ببینید اینطوری بر تصویر رو اونطور که میبینم بگم. جمهوری اسلامی نهادی است دولتی که قول داده بوده که غنیسازی رو تا حد خاصی متوقف بکنه، رشد این پروژه هسته‌ایش رو متوقف بکنه. همه اینا دروغ بوده. یعنی بعد از اینکه حدوداً 9 تن اورانیوم غنی شده در اختیار گرفته و از اینکه بیشتر از 400 کیلو اورانیوم غنی شده بالای 60% رو به دنیا نشان داده که من دارم این رو، بعد چطور میتونه که با این لحن بیاد و سعی بکنه که تصویر رو تغییر بده؟ ببینید از اون 4-5 تا چیزی که بایستی جمهوری اسلامی انجام بده، یعنی آمادگی مذاکره سریع، باز کردن تمام تأسیسات برای بازرسی و برای همه من جمله آمریکایی ها و همه کارهایی دیگه که باید انجام بده، یه کار مشکل تر از همه اینها هست، اون اعتماد سازیه. این آمدیم و حالا جمهوری اسلامی همه این قولها رو داد. امروز دنیا نگاهش به نهاد جمهوری اسلامی یک نهاد دروغگوه، نهادی است که با آنچه که گفته است و تعهد کرده است عمل نکرده است. البته اگه به روسا گوش کنید، روسا میگن نه ما اینجا یه ترتیب حل اختلاف داشتیم که اون رعایت نشد و اینها. من فکر میکنم اون هم به جایی برسه، برای اینکه بسیار بسیار
ادعای ضعیفی است در این زمینه. جمهوری اسلامی در چنان سرازیری فرداد قرار گرفته که همونطور که بارها گفتیم امکان بازگشتش به نقطه امن وجود نداره. ببینید چقدر محتمله که دنیا بیاد بگه که شما همیشه به ما دروغ گفتید، حالا ما یک قول دروغ دیگر رو هم از شما قبول میکنیم و این فعال شدن مکانیزم ماشه رو به تأخیر میندازیم بنا به تقاضای شما، چون شما میگویید که این کارو میکنم اون کارو میکنم. چجوری ما قبول بکنیم از شما؟ چجوری اعتماد داشته باشیم؟ چه تضمینی شما امروز جمهوری اسلامی میتواند بدهد؟ و ما داریم تضمین از دولتی میخوایم که 80% ملتش این دولت رو نمیخوان. یعنی به آمارم توجه نکنید، این فریادهای مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر خامنه ای رو که دیگه همه شنیدن. بنابراین به باور من ما به سوی پیچیده تر شدن مسئله پیش میریم، نه ساده تر شدن. البته احتمالش وجود داره، قبلا هم اتفاق افتاده که آقای پزشکیان بیاید و با همین لحنی که صحبت میکنند و همین لحن بیگناهانه‌ای که میگیرد بتواند وقت بخرد، ولی تفاوتی نخواهد کرد در اصل مسئله. وقتی هم اگر خریداری بشه، در اصل مسئله سقوط، شدت، سرعت سقوط جمهوری اسلامی به سوی نابودی است، تغییر نخواهد کرد. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا. بعد از به رسمیت شناخته شدن کشور فلسطین از سوی بریتانیا، کانادا، استرالیا و پرتغال، رویترز میگه فرانسه به همراه 5 کشور دیگه در نشستی در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل فلسطین رو به رسمیت میشناسه. در واکنش نخست وزیر اسرائیل گفته کشور فلسطین در غرب رود اردن تأسیس نمیشه و این تصمیم‌ها به گفته او پاداشی به حماس محسوب میشه. ساعتی پیش هم در بریتانیا پرچم فلسطین در مراسمی مقابل دفتر حافظ منافع فلسطینیان در لندن برافراشته شد. این لحظه نه فقط لحظه است برای فلسطین، بلکه لحظه است برای بریتانیا و دولت بریتانیا. مسئولیتش برای اینکه داریم صحبت می‌کنیم از خاتمه دادن به انکار حق ذاتی مردم فلسطین برای آزادی و تعیین سرنوشت خودشون و به رسمیت شناختن یک بی‌عدالتی تاریخی. خانم‌ها آقایان، فلسطین وجود داره، همواره وجود داشته و همواره وجود خواهد داشت. همکارم آرش علایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آرش، به گمانم برای دولت آمریکا موقعیت غریبی است، برای اینکه این کشورهایی که در چند روز گذشته و در روزهای پیش رو دارن به رسمیت میشناسن متحدان غربی و اروپایی ایالات متحده هستند. واکنش دولت ترامپ و کاخ سفید به این رسمیت شناختن‌ها تا حالا چطور بوده؟ همین چند ساعت پیش، شاید 1 ساعت پیش، خانم کارولین لوی در کنفرانس خبری که همینجا برگزار شد گفت دولت ترامپ معتقد است که این حرکت اشتباهی است. آقای ترامپ میگوید که کشورهای غربی دارند داستان رو پیچیده‌تر میکنند با رسمیت شناختن یک کشور فلسطینی و مدت هاست که دولت ترامپ در واقع پژواک میدهد صدای اسرائیلی ها رو در مورد اینکه اگر قرار باشد بعد از این همه جنگ و اتفاقاتی که در روز 7 اکتبر افتاد و اون کشتار واقعا وحشیانه غیر نظامیان توسط حماس، اون وقت بعد از 2 سال یک کشور به فلسطینی‌ها داده شود، این یعنی جایزه دادن به کسایی که بخوان حمله کنن. بقیه کشورها میتونن همینجوری شروع کنن حمله کردن به اسرائیل و توقع داشته باشن که اروپا و غرب بهشون جایزه بدهد. بخشی هم در واشنگتن دی سی هست که میگوید آرام باشید، اینا کشورهای اروپایی هستن که به شدت خودشون یک جمعیت خشمگین مسلمان در خودشون دارند و مجبورن یک جوری به بخشایی از اون رأی دهندگان مسلمانی که روز به روز هم در این کشورها دارد بیشتر می شود بخواهند پاسخ بدهند. فقط با این در واقع می شود این نکته رو دید در اروپا که مثلا کشوری مثل آلمان پشت این داستان نایستاده است. آقای فردریش مرتز که راستگراتر است گفته است از این داستان حمایت نمی‌کند. بنابراین همه کشورهای غربی هم پشتش نرفتند. نشریه اکسیوس گزارش می‌دهد که قرار است آقای ترامپ فردا در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل متحد با چندین و چند نفر از سران کشورهای عربی از جمله عربستان، ترکیه، اندونزی، پاکستان، کشورهای مسلمان پرجمعیت
با اینها دیدار و گفتگو بکند. اکسیوس میگوید که در 3 محور آقای ترامپ با این رهبران گفتگو خواهد کرد. یکی آزادی گروگان‌ها، دومی آینده غزه و سومی پایان جنگ. و این داستان هم برای این است که کاخ سفید می‌خواهد بگوید هنوز محور هر گونه توافق دیپلماتیک در منطقه خاورمیانه برای هر گونه صلحی کاخ سفید و واشنگتن است. حین صحبت‌های آرش تصاویر زنده رو هم از سازمان ملل از مجمع عمومی می‌بینید. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه برای همین نشستی که بهش اشاره کردیم لحظاتی پیش وارد صحنه اصلی شد. آرش، اسرائیل پیشتر هم تهدید کرده بود به دنبال الحاق بخش‌های تازه‌ای از کلانه باختری، جایی که همین الان هم شبیه یک پنیر سوئیسی میمونه. کاخ سفید چه موضعی داره در قبال این برنامه؟ ببین، به نظر میاد که یک مقدار کاخ سفید محتاطانه تر با این قضیه برخورد میکنه. دلیلش هم اونجوری که مطبوعات آمریکا گزارش دادند هشداری است که مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا داده است. آقای ترامپ در نهایت در بیشتر موارد موافق نتانیاهوست و قضیه این که بخواد الحاق بخش بزرگی از کرانه باختری رو هم انجام بده در این گزارش ها میگویند 60% چیزی نیست که آقای ترامپ رو ناراحت کنه یا از لحاظ ایدئولوژی کاخ سفید خیلی تفاوت داشته باشه. با این حال آقای روبیو هشدار داده است به دولت ترامپ که اگر این کار رو حمایت بکنه داداش و اگر اسرائیل وارد 60% از اون منطقه فلسطینیا بشود و سعی کند اون رو الحاق بکند، این میتواند آینده کاخ سفید، سیاست دیپلماتیش رو در خاورمیانه به خطر بیاندازد، آینده پیمان ابراهیم رو به خطر بیاندازد، آینده اون توافقات تجاری که بین آمریکا و کشورهای عربی صورت گرفته است که حالا احساس میکنن شاید به اندازه کافی برای اون خرچایی که دارن در آمریکا میکنن یا اون سرمایه گذاری که دارن قول دادن از آمریکا حمایت نمیبینند. بنابراین فعلا کاخ سفید موضع خودش رو از اسرائیلی ها جدا کرده است. اصلا در این مورد الحاق 60% صحبت نمی‌کنن. امروز هم حرف نزدن. همونجوری که گفتم روی 3 مسئله دیگر سعی می‌کنن تمرکز کنن. فعلا راجع به الحاق حرف نزنن. این 3 مسئله هستن: آزادی تمام گروگان‌های اسرائیلی که در بند حماس هستند، مسئله دومش تصمیم گیری در مورد آینده غزه بدون حماس است و مسئله سومش این است که قرار است در واقع در اون منطقه آتش بس تبدیل بشود به یک صلح پایدار. به این صلح پایدار چگونه می شود رسید؟ آیا آتش بس 60 روزه نیاز است، 30 روزه نیاز است؟ و برای اینکه تمام این کارها انجام بشود کاخ سفید فعلا فکر می کند این قضیه الحاق 60% می تواند به قول آمریکایی ها کانتر پروداکتیو باشد، خیلی بازخورد خوبی نداشته باشد. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کاخ سفید با ما حین صحبت‌های آرش و همین الان هم دوباره تصاویر زنده رو از مجمع عمومی سازمان ملل متحد می‌بینید. آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل هم لحظاتی پیش وارد شد. بسیاری از رهبران جهان در این نشست ویژه در آستانه 80مین نشست مجمع عمومی شرکت دارند برای شناسایی کشور فلسطین و همینطور راه حل 2 کشوری برای به وجود آمدن یک کشور فلسطینی دیگر در کنار اسرائیل. قرار هست محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی هم از طریق لینک ویدئویی در همین مراسم شرکت کنه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، میدونم که در این لحظه که داریم صحبت میکنیم خیلی از این شناسایی‌ها ممکنه سمبولیک باشه، اما در همین شناسایی‌های سمبولیک هم پیام‌هایی طبیعتاً نهفته است. چه کار دارن میکنن طرفای غربی به استثنای ایالات متحده آمریکا، به خصوص اروپایی‌ها و کانادا و استرالیا؟ چه سیگنالی دارن به اسرائیلی‌ها میفرستن؟ ببینید، از همین سمبولیک شروع کنیم. پیام ها و اکتی که انجام دادن سمبولیکه برای این که میخوان اون آلارم یا اون فشاری که به اسرائیل وارد کردن که اسرائیل جنگ غزه رو متوقف کنه یا اینکه آتش بسی در غزه به وجود بیاد، به هیچ نتیجه‌ای نرسید. شاید این رو در یکی از بحث ها قرار داد که اینها چنین تصمیم گرفتن، ولی بر حسب اون کشورهایی که داریم میبینیم تصمیمات رو گرفتن، این برمیگرده به فشار دیپلماتی و فشار داخل خود اون کشورها هم هست. خب اعتراضاتی که برای حمایت از حقوق فلسطینی ها و فشارهایی که برای این احزابی که در قدرت هستن مخصوصا در کشورهای دموکراتیک، این باعث شده که خب چنین سیاستی رو اجرا کنن. ولی چرا میگیم فعلا سمبولیکه؟ خب برای اعلام یک کشور شرایط لازم رو فلسطین داره: سرزمین، مردم، سلف دیترمینیشن، حق تعیین سرنوشت. اینا تمام حقوق هستن که مردم فلسطین دارن، ولی برای اجرایی کردن چنین تصمیمی، برای اینکه
این کشور بتونه به اون حقوقی که کشور برسه، اولین چیزی که وجود داره اینه که اون مرزهایی رو اون کشور داریم تعیین می‌کنیم. الان موضوع غزه هنوز تعیین نشده، جنگ پایان پیدا نکرده و برمیگردم این توضیح خواهم داد که در مورد غزه موضوع چگونه است و آمریکا چه سیاستی رو جلو خواهد برد. ولی در مورد همین تصمیم‌ها بفرمایید در نگاه کنیم به موضوع مثلا کشوری مثل بریتانیا که می‌دونیم خب اصل و اساس این مشکلاتی که الان در خاورمیانه هست فرانسه و بریتانیا بودن، با اون نقشه‌ای که برای خاورمیانه 2 نفر سایکس از پیکو نشستن تو اروپا نشستن، یه نقشه‌ای رو برای پایان سقوط عثمانی، یک نقشه‌ای رو برای خاورمیانه کشوندن که الان هم بعد از 100 سال هنوزم خاورمیانه درگیر این جنگ‌هایی هست که نقشه‌ای رو 2 نفر در اروپا برای مردم خاورمیانه کشیدن. ولی وقتی که در مورد این بک‌گراند تاریخی صحبت می‌کنیم، چیزی که الان بریتانیا مثلا داشتم دیلی میل رو چک می‌کردم در مورد صحبت می‌کنن که محمود عباس کسی که گفته من حتما بریتانیا رو سو خواهم کرد، دادگاهی خواهم کرد به خاطر حقوقی که از فلسطینی‌ها گرفتن، این مشکلات برای فلسطینی‌ها به وجود آوردن. حالا بریتانیا می‌خواد فلسطین رو به عنوان دولت مستقل قبول کنه، دولت مستقلی که قبول می‌کنید و شما اعتراف می‌کنید به وجود یک دولتی، شما این روابط قانونی و حقوقی رو دارید قبول می‌کنید. حالا اون روابط حقوقی قانونی میشه از نظر حقوقی در موردش صحبت کرد، از باز کردن سفارت‌ها، از حقوقی که کشور در مقابل هم قرار خواهند داد، از دولتی که اون کشور رو میخواد نمایندگی کنه، دولتی که میخواد ملت فلسطین رو نمایندگی کنه. دولت محمود عباسی هست که گفتم همین کامنت رو گذاشته، یا کسایی که در بریتانیا میگن خب بریتانیا الان باید نزدیک 2 تریلیون پوند در نظر بگیره برای بازسازی دولت فلسطین به فلسطینی‌ها پول بده. یعنی موضوعات مالی، موضوعات حکومتداری موضوع هستن و موضوعات مرزهای این کشور موضوعاتی هستن که مورد بحث هستن و همین موضوعات باعث میشه که خب الان میگیم فعلا سمبولیکه، ولی چه موقعی ممکنه از سمبولیک بودن بیرون بیاد؟ قدم بعدی اروپایی‌ها و این کشورها چه خواهد بود که ما بگیم که اینجا فشارها به اسرائیل برای اینکه این کشور رو قبول کنه، یا اون سیاستی که الان دولت رادیکال نتانیاهو داره که 2 تا دولت یا راه حل 2 تا کشور رو قبول نمی‌کنه دولت نتانیاهو، چیزی که دولت نتانیاهو و جمهوری اسلامی همسو هستن در این موضوع. اینجا ممکنه راه حل بعدی یا فشار بعدی این باشه که قطع روابط اقتصادی باشه که می‌دونیم خب اروپا یکی از پایگاه اقتصاد و روابط اقتصادی با اسرائیل. اگر چنین فشارهایی وارد بشه اینجاست میشه گفت که خب تاثیرات بیشتری خواهد داشت. ولی الان تأثیری که داره اروپایی از چی میترسن اون تصمیمی که الان گرفتن بیشتر فشار بیاره و نتانیاهو بیاد همون الحاق بخشی از کرانه باختری که منطقه سی هست، در این منطقه رو که بیش از 60% زمین فلسطینی هست، اینجا رو به اسرائیل اضافه کنه و این تصمیمی که خب وزیر رادیکال اسرائیل از الان هم اجرا کرده و نزدیک خب بیش از 700,000 شما مردم غیر فلسطینی یا اسرائیلیایی که هستن که الان در این منطقه اشغالی زندگی میکنن و اینجا یک مشکل دیگری هست برای راه حلش که باید در موردش خیلی صحبت کرد. همین که داریم صحبت میکنیم، امانوئل مکرون در کنار وزیر خارجه عربستان سعودی فیصل الفرحان آل سعود جلسه ویژه‌ای رو که بهش اشاره کردیم شروع کردن. چشمای زیادی به این جلسه دوخته شده. خانم برادوس، طبیعتاً شناسایی کشور فلسطینی گره خورده به این قلمرویی که در آینده این کشور احتمالی خواهد داشت. همین الان که داریم صحبت میکنیم بخشای گسترده از کرانه باختری رود اردن شهرک نشین‌های اسرائیل ها رو اشغال کردن. چه قلمرویی میشه اصلا متصور شد برای یک کشور احتمالی فلسطینی؟ اینجا همونطور که توضیح دادم مشکل همینجاست. وقتی میگیم خب سرزمینی که برای بانون کشور میخوان اعلام کنن چه سرزمینی خواهد بود؟ حالا به نظر من سیاستی که این دولت رادیکال نتانیاهو میخواد اجرا کنه و این شهرک نشینی اسرائیلی ها در این منطقه رو بیشتر کنه، اگر بیاد این رو اعلام بکنه و علنا بخوان این شهرک نشینی رو بگن، اون الحاق کرانه باختری ها منطقه سی رو که گفتم، اگر بیان این رو اجرا کنن اینجا نمیتونن این سیاست رو جلو ببرن. همون چیزایی که آقای علایی هم توضیح دادن به خاطر به خطر افتادن ابراهام اکورد و تمام موضوعات. برای همین هم هست به نظر من فعلا این رو همون جوری که دارن اجرا میکنن، یعنی حالت زیر آبی میرن، ولی فعلا باید منتظر بود که ترامپ چه تصمیمی برای این سیاست نتانیاهو خواهد داشت. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. اشاره بکنم که از فردا تا آخر هفته برنامه 24 از مقابل مقر سازمان ملل متحد در نیویورک زنده و مستقیم برای شما پخش خواهد شد. تا فردا، بدرود.